درود و مهر بر شما. ما بارها شنیدیم که ترانزیستور ماسفت با ترانزیستور BJT در روشن شدن و عملکرد متفاوت. ولی آیا اینا عملاً دیدیم؟ امروز میخوام عملاً اینو بهتون نشون بدم. یعنی به کمک این ماسفت این ترانس رو فعال میکنیم و بعد ماسفت رو خارج میکنم و یک ترانزیستور قرار میدم. حالا چجوری باید این کار رو انجام بدیم؟ به کمک فانکشن ژنراتور سیگنال رو بهش تزریق میکنیم و روی اسیلوسکوپ هم اینو میبینیم. پس این دو قطعه‌ای که در اینجا هست، یکی ترانزیستور BJT، یکی ترانزیستور ماسفت که ما اونا رو خلاصه میگیم ماسفت و ترانزیستور. ابعاد اینا زیاد مهم نیست. خب اول مدار رو براتون شرح بدم. این یک ترانس پاور کامپیوتر. در اینجا چندین پایه داره، 2 تا پایه هم در اینجاست. پایه خروجی به یک لامپ LED 220 ولت وصله. پایه 1 ولتاژ واردش میشه. از طریق سیم پیچ داخلی میرسیم به پایه 5. پایه 5 به پایه وسط این ماسفت متصله، همون پایه درین. این ماسفت IRF3205 هست. یک دیود گذاشتم، کاتود دیود به درین وصله. این پایه اینجا سورس هست منفی، یعنی مثبت منبع تغذیه به اینجا وصل میشه، از طریق سیم پیچ وارد درین میشه و از طریق سورس میرسه به منفی. یک مقاومت گیت 120 اوم در اینجا قرار دادم. یک مقاومت 10 کیلو بین سورس و گیت هست برای خاموش شدن. پس این مداریه که ما میخوایم روشنش کنیم. به کمک چی؟ فانکشن ژنراتور. در ترانزیستور هم همین کار کردم. میخوام ترانس رو جدا کنم، بعد به پایه کلکتور بزنم، پایه وسط، و این پایه امیتره که میخوره به منفی. اینم مقاومت بیسه 330 اوم قرار دادم. این ترانزیستور هم 13209 هست. یک ترانزیستور سویچینگ. من قبلا این مدار رو شرح دادم و اونو اجرا کردم، ولی امروز میخوایم تفاوت ماسفت با BJT رو ببینیم. حالا تو ترانزیستور ماسفت یا همون ساده تر ماسفت هایی که ما استفاده میکنیم N چنل هستن. گفتم شمارش هم IRF3205. این پایه گیته، پایه که در اینجا هست. این توضیحات برای دوستانی دارم میگم که تازه الکترونیک رو شروع کردن. کمی حوصله بفرمایید تا بعدا نتیجه بگیریم. پایه گیت نقش کنترل کننده رو داره. اگر از دید الکترونیکی نگاه کنیم مثل یک خازن بزرگ. فرض بگیرید پایه گیت مثل یک لیوان آبه. برای روشن شدن ماسفت این لیوان باید پر بشه. ولتاژی هم که اینجا باید بدیم حدود 10 ولت کفایت میکنه. ولی قرار نیست ما بهش 10 ولت بدیم. بیشتر از 14 ولت هم نباید بدیم چون ماسفت آسیب میبینه. وقتی سیگنال وارد پایه گیت بشه، پایه که در اینجا هست، ماسفت به سرعت خاموش و روشن میشه با توجه به نوع سیگنال، مثل مدارهای اینورتر یا سویچینگ. حالا تو مدار من چیکار کردم؟ یک مقاومت 120 اوم روی گیت گذاشتم. این مقاومت جریان لحظه گیت رو محدود میکنه و باعث میشه که فانکشن ژنراتور هم آسیب نبینه. این مقاومت 10 کیلویی هم که اینجا هست به عنوان پول داونه بین گیت و سورسه. وقتی سیگنال فانکشن ژنراتور قطعه، شارژ گیت تخلیه بشه، چون گفتیم یک خازنه دیگه. تو این حالت ماسفت خاموش میمونه. اگر این مقاومت رو نذاریم، ماسفت ممکنه به صورت تصادفی روشن بشه. پس این دوتا مقاومت با هم باعث میشن که ماسفت به درستی کار کنه و رفتار سویچینگ اونم قابل پیش بینی باشه. حالا یه توضیح کوتاه در رابطه با فانکشن ژنراتور بدم چون میخوایم از این دستگاه استفاده کنیم. این دستگاه ساخت شرکت پیکتک، مدلش هم 4121. من یک ویدیو برای استفاده از این دستگاه ضبط کردم. حالا نمیدونم زمان انتشارش شاید بعد از این ویدیو باشه یا قبل از این ویدیو. به هر حال در مورد این دستگاه صحبت کردم. خوبی این دستگاه اینه که ما میتونیم شکل موج‌های مختلف رو با ولتاژهای مختلف وارد مدار کنیم. حالا در اینجا شکل موج سینوسی من میتونم تا 25 ولت داشته باشم که این گزینه خیلی خوبیه. خروجی هم که در اینجا داره یکی خروجی نرمال عادی و یکی هم خروجی سینک داره. برای خروجی سینک هم من یک ویدیو گذاشتم. اگه علاقه‌مند به یادگیری این ابزار رو هستید حتما این ویدیوها رو ببینید.
در بیشتر فانکشن جنراتورها اینجا نوشته 50 اوم تو بخش خروجی. خیلی مهمه. یک مقاومت داخلی 50 اوم سری با خروجی هست. این باعث تطبیق امپدانس استاندارد میشه. به چه درد میخوره؟ مثلا وقتی ما بیایم خروجی فانکشن جنراتور رو به ماسفت وصل میکنیم. ماسفت های امپدانس یا های زده. وقتی خروجی به گیت ماسفت متصل میشه، ولتاژی که رو گیت میفته تقریبا همین ولتاژیه که ما داریم در اینجا میبینیم، مثلا 25 ولت. ولی اگر بیایم خروجی فانکشن جنراتور رو به یک بار 50 اومی وصل کنیم، به دلیل افت روی مقاومت داخلی، ولتاژی که روی مدار میفته نصف اون چیزی است که در اینجا دیده میشه. ما باید اینا رو بدونیم. حالا این چیه؟ این ولتاژ پیک تو پیکه، یعنی بالاترین نقطه تا پایینترین نقطه. خب ما میدونیم فانکشن جنراتور علاوه بر ولتاژ فرکانس هم میده. الان فرکانس 72 کیلوهرتزه. جریان فانکشن جنراتور محدوده. توان کافی برای شارژ سریع گیت ماسفت رو نداره. پس ممکنه تو فرکانس‌های بالا ماسفت وارد ناحیه نیمه روشن بشه. به خاطر همین ماسفت گرم میشه. خب این یک توضیحات ابتدایی بود. حالا میخوام فانکشن جنراتور رو با فرکانس‌های مختلف و ولتاژهای مختلف به این مدار که ماسفت داره متصل کنیم. ببینیم ماسفت تو چه ولتاژی روشن میشه، تو چه فرکانسی بهتری عملکرد رو داره و بعداً بیایم رو ترانزیستور تست کنیم. ببینیم آیا ترانزیستور هم با همون ولتاژ روشن میشه و در نهایت متوجه بشیم که چه تفاوتی در روشن شدن ترانزیستور و ماسفت وجود داره. حالا میخوام اتصالات رو ایجاد کنم. اول اسیلوسکوپم روشن کنم. منبع تغذیه وارد پین اول ترانسفورماتور میشه. ولتاژ مثبتش. بس مثبت رو پین اوله. منفی باید به سورس متصل بشه. منفی منبع تغذیه. فعلا منبع تغذیه من خاموش. منبع تغذیه رو 12 ولت تنظیم کردم. شما منبع تغذیه رو نمیبینید. جریانش هم 1.5 آمپر. حالا فانکشن جنراتور. خروجی فانکشن جنراتور قطعه. فقط شما مقادیر رو میبینید. هنوز خروجی رو فعال نکردم. گیره مثبت روی مقاومت گیت، منفی به سورس. اینو اشتباه نکنید. اگر اشتباه بزنید دستگاه فانکشن جنراتور میسوزه. خیلی باید احتیاط کنید. خب حالا اسیلوسکوپ روی گیت ماسفت، مقاومت گیت، منفیش هم روی منفی منبع تغذیه. حالا فرکانس رو اول تنظیم کنم. دکمه فرکانس میزنم. فرکانس رو 20 کیلوهرتز. ولتاژ رو میارم روی 4 ولت. شکل موجم میکنم مربعی. ما غالبا شنیدیم که این مدارات شکل موج مربعی یا سینوسی دارن. امروز بهتون نشون میدم با شکل موجهای دیگه هم راه اندازی میشن و دلیلش هم براتون خواهم گفت. خب منبع تغذیه روشن میکنم. خروجی فانکشن جنراتورم فعال میکنم. شکل موج رو روی اسیلوسکوپ میبینید. 4 ولت به گیت ماسفت دادیم. ماسفت هنوز روشن نشده. لامپ خاموشه. اگر من این ولتاژ رو افزایش بدم، همون امپلیتیود یا ولتاژ پیک تو پیک، گیت ماسفت سریع شارژ میشه. ماسفت سریع روشن میشه. و چون شکل موج مربعی هست، خاموش و روشن میشه و حالت سویچینگ در اینجا اجرا میشه و لامپ هم باید روشن بشه. ولی اگه ولتاژ پیک تو پیک کم باشه، ماسفت اصلا روشن نمیشه. یا اگرم روشن بشه، گیت دیر شارژ میشه. ماسفت کامل روشن نمیشه. پس یا نوری در لامپ نیست یا نور خیلی ضعیفه. دلیلش قبلا براتون گفتم گیت ماسفت مثل یک خازنه. اگه ولتاژ و جریان کافی نباشه، خازن کامل شارژ نمیشه. به خاطر همینه که تو خیلی از مدارات ما ماسفت رو تعویض میکنیم، یه شماره دیگه میذاریم، میبینیم مدار راه اندازی نمیشه، چون اون خازن گیت نمیتونه پر بشه. البته علاوه بر اون ولتاژ تریشهولد و خیلی چیزای دیگه هم وجود داره. من فعلا دارم یک آزمایش ساده با فانکشن انجام میدم. حالا میخوام ولتاژ پیک تو پیک رو افزایش بدم. روی امپلیتیود میزنم. روی 4 ولت، 5 ولت. خب همونطور که مشاهده فرمودید مدار به راحتی راه اندازی شد، ولی تو فرکانس 20 کیلوهرتز چندان نور لامپ مناسب نیست.
فرکانس حالا میخوام افزایش بدم. فعلا همون 5 ولت پیک تو پیکم. 30 40 نور لامپ کم شد. 30 حالا مقادیر رو کم کم بالا میبرم. 31 روی 33 بهترین نور رو داره به ما میده با ولتاژ پیک تو پیک 5 ولت. حالا این ولتاژ رو افزایش میدم. امپلیتیود 6 ولت، نور بیشتر شد. 7 ولت، 8 ولت، 9 ولت، 10 ولت. در اینجا نور بسیار خوبی داره. پس ماسفت IRF 3205 با پیک تو پیک 10 ولت تو فرکانس 33 کیلوهرتز با این پاور کامپیوتر بهترین حالته. خب ولتاژ رو کم میکنم. رو 4 ولت خاموش میشه. 5 ولت. حالا شکل موجای دیگه، سینوسی تو فرکانس 33 کیلوهرتز با ولتاژ پیک تو پیک 5 ولت نور کمه. ولتاژ افزایش میدم. 6 7 8 10 ولت. دوباره کاهش میدم. 5 ولت. پس هر شکل موجی مقادیر دقیق خودش رو باید داشته باشه. حالا میبرم روی رمپ. لامپ روشنه رو 5 ولت ولی خیلی ضعیفه. ولتاژ رو میبرم بالا. 10 ولت. بس با شکل مثلثی یا همون رمپ هم به خوبی لامپ روشن میشه. دلیلی نداره که حتما مربعی یا سینوسی باشه. دلیلش هم خیلی ساده است. ماسفت مثل یک سویچ ولتاژه. وقتی گیت ولتاژ کافی بگیره روشن میشه. البته در اینجا در حالت رمپ ولتاژ خیلی آرام بالا میره. اینجا ماسفت مثل یک شیر آب عمل میکنه که خیلی آرام باز میشه. پس به احتمال زیاد اینجا ماسفت گرم میشه. حالا بریم روی نویز. روی اسیلوسکوپ هم شما شکلش رو میبینید. روشن نمیشه. بریم روی شکل موجهای دلخواه. فرکانس رو کم میکنم. دقت بفرمایید تو فرکانس 13 کیلوهرتز صدای سوت میده ولی با این شکل موج داره نور خوبی میده. دامنه رو کم کنم. 5 ولت خاموشه. 6 ولت. حالا بریم یه شکل موج دیگه. پله‌ای. ظاهرش رو اینجا میبینید. رو اسیلوسکوپ هم نشون داده میشه. ولتاژ امپلیتیود 6 ولته. 7 8 9 کم میکنم. پس با شکل موجهای مختلف مدار راه اندازی میشه. فرکانس رو تغییر میدم. رو 9 کیلوهرتز هم داره کار میکنه. حالا شکل موج دیگه. روی این شکل موج داره کار نمیکنه. حالا ولتاژ رو تغییر بدم. روشن شد. 8 ولت. ولی حدود 1 آمپر داره جریان میکشه. فرکانس رو افزایش بدم. خب جریان شد 300 میلی آمپر. حالا بریم یه شکل موج دیگه. شکل موج قلب. همچنان لامپ روشنه. فرکانس رو زیاد کنم. نور کم شد. حالا ولتاژ. خب دقت بفرمایید حتی با این شکل موجم مدار راه اندازی میشه. خب برگردیم به مربعی. ولتاژ رو کم میکنم. 5 ولت. فرکانس هم روی 30 کیلوهرتز است. حالا میخوام به جای ماسفت از ترانزیستور استفاده کنم. خروجی رو قطع میکنم. این ترانزیستور 13209. روش اتصال هیچ فرقی با ماسفت نداره. پایه 5 ترانس رو به اینجا میزنم که همون کلکتوره. امیتر به منفی متصله.
فانکشن ژنراتور و اسیلوسکوپ هم روی مقاومت وصل میشن. خب ماسفت رو خارج کردم، ترانزیستور رو قرار دادم. منبع تغذیه همچنان رو 12 ولت، 30 کیلوهرتز، امپلیتیود 5 ولت روی بیس ترانزیستور. در اینجا یک مقاومت 330 اوم هست. اگر این مقاومت رو کاهش بدم، دستگاه فانکشن ژنراتور آسیب میبینه. چون جریان تو فانکشن ژنراتور محدوده، ولتاژهای بالا به دستگاه آسیب میزنه. فعلا رو 5 ولت. خروجی رو فعال میکنم. شکل موج رو روی اسیلوسکوپ میبینید. روی 5 ولت لامپ روشن نشده. افزایش میدم. 6 7 8 9 10 11. هنوز بیس ترانزیستور جریان و ولتاژ کافی رو برای روشن شدن دریافت نکرده، در حالی که در ماسفت روی 5 ولت روشن میشد. 12 ولت، 15 ولت، روی 17 ولت لامپ کمی روشن شد. بالاتر میبرم. 23 ولت. فرکانس رو تغییر میدم. روی 60 کیلوهرتز ولتاژ رو کم میکنم. تقریبا 23 ولت پیک تو پیک تو فرکانس 60 این ترانزیستور روشن شد. پس فکر کنم این آزمایش به خوبی نشون داد که چه تفاوتی در روشن شدن ترانزیستور و ماسفت وجود داره. شما به کمک فانکشن ژنراتور، تغییر فرکانس و ولتاژ میتونید این آزمایش ها رو انجام بدین. به خاطر همینه که توی یک مدار اگر ماسفت سوخت ما نمیتونیم ترانزیستور بذاریم و اگر هم ترانزیستور سوخت ما نمیتونیم ماسفت بذاریم. علاوه بر این که هر ترانزیستوری ولتاژ و جریان خودش رو داره، ولتاژ راه اندازی روی گیت یا بیس اونم متفاوته. در خیلی از آزمایش‌ها شما یک ماسفت رو قرار میدید، ماسفت روشن نمیشه یا به درستی کار نمیکنه. دلیلش ظرفیت خازنی گیت ماسفته. اگر این مقدار یا این خازن کمتر باشه، ماسفت سریعتر روشن میشه. پس همیشه در دیتا شیت به ظرفیت خازنی گیت ماسفت توجه کنید. حالا شکل موجای دیگر هم انتخاب کنم. سینوسی، رمپ، دقت بفرمایید همچنان 23 ولت. خب توی این شکل‌ها که روشن نشد، برگردیم مربعی. توی سینوسی فرکانس رو تغییر بدم. بالای 100 کیلوهرتز دیگه نور لامپ کم میشه. 90 کیلوهرتز. ولتاژ 25 ولت نهایی. خب ولتاژ رو کم میکنم چون به فانکشن ژنراتور آسیب میزنه. خب ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.